تیم ملی فوتسال زیر 17 سال افغانستان برای اولین بار قهرمان آسیا شد، البته در بازی‌های آسیایی جوانان که در بحرین برگزار می‌شود. نوجوانان افغان در مسابقه فینال توانستند ایران، پر افتخارترین کشور حاضر در بازی‌ها را 2-1 شکستند. این پیروزی باعث شد تا در شهرهای مختلف افغانستان جشن‌های خیابانی برگزار شود. در بخش زنان هم تیم فوتسال ایران چین را برد و مدال طلا گرفت. پوریا ژافره گزارش می‌دهد. به نام خداوند بخشنده و مهربان. فینال فوتسال بازی‌های جوانان آسیا در بحرین. دو کشور همسایه در رقابت برای مدال طلای فوتسال مردان. افغان‌ها با این ضربه تماشایی از ایرانی‌ها جلو افتادند. جان گل اول بر تیم ملی. دیدید گل. نتیجه که تا پایان نیمه اول ماند. ایران زخم خورده به رختکن رفت. به امید اینکه در نیمه دوم جبران کند. اما در نیمه دوم باز این افغانستان بود که گل زد. با یک شوت بی‌نظیر دیگر ایران در شوک فرو رفته بود. کمتر کسی پیش بینی می‌کرد که جریان بازی این گونه باشد. دقایقی بعد ایرانی‌ها یکی از گل‌ها را جبران کردند. اما افغانستان مصمم بود تا تاریخ سازی کند. مقاومت و دفاع آنها در برابر ایران نتیجه داد و در ادامه مسابقه گل دیگری زده نشد. به این ترتیب رویای افغانستان تبدیل به واقعیت شد. نتیجه نهایی افغانستان 2 ایران 1. اولین مدال طلای افغانستان در این بازی‌ها و اولین مدال طلای افغانستان در بازی‌های جوانان آسیا در یک ورزش تیمی. بعد از توزیع جوایز مراسم پخش سرود ملی و بالا بردن پرچم برگزار شد. هرچند این پرچم و سرود متعلق به دوران جمهوریت افغانستان و دولت‌های قبلی این کشور است. نتیجه استثنایی که باعث شد فوتبال دوستان در افغانستان به خیابان‌های شهرهای مختلف بریزند و جشن بگیرند. روزنه‌ای از امید برای ورزش و فوتبال افغانستان که در این سالهای اخیر به آن کمتر توجه شده. و مسئله ورزش زنان که همچنان حل نشده باقی مانده. همزمان با این قهرمانی تیم فوتسال، هزاران کیلومتر آن طرفتر در شمال آفریقا تیم ملی زنان این کشور در حال ملاقات با جانی اینفانتینو رئیس فیفا. فدراسیون جهانی فوتبال می‌خواهد با همت خودش فوتبال زنان در افغانستان را زنده نگه دارد. وقتی این دو داستان موازی را روی هم می‌گذارید، روزی به یاد ماندنی برای فوتبال مردان و زنان افغانستان رقم خورده. پوریا ژافره، BBC.